سرخط خبرها. تاکید افغانستان و ترکمنستان بر تسریع کار پروژه تاپی. معاون نخست وزیر ترکمنستان میگوید تا پایان سال جاری میلادی کار این پروژه به ولایت هرات خواهد رسید. که پروژه حرکت میکنه به 10,000 نفر زمینی کار ایجاد میشه. تعیینات جدید در برخی از ادارات حکومتی. ذبیح الله مجاهد میگوید که این تعیینات به منظور بهبود عملکرد و مؤثریت کاری انجام می شود. فردای دولتداری به طرف تطبیق پلان‌های ساختاری و مدیریت کردن می رود. نگرانی ها از افزایش حملات در بلوچستان پاکستان. زلمه خلیلزاد گفت که راهبرد پاکستان در قبال بلوچستان با شکست مواجه شده است و احتمالی که قدرت‌های خارجی در عملات باشه امکان وجود دارد. و فروکش کردن تهدیدهای لفظی امریکا و ایران علیه یکدیگر. رئیس جمهور امریکا ادعا کرده که با ایران وارد مذاکره شده است. سلام و وقت شما بخیر. به مجموعه خبری این ساعت از میز خبر خوش آمدید. امروز یک شنبه 12 دلو 1404 هجری خورشیدی است که برابر می شود با اول فبروری 2026 میلادی. مشروع خبر. ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزراء با معاون نخست وزیر و وزیر امور خارجه ترکمنستان دیدار کرد. معاون اقتصادی ریاست الوزراء گفت که آغاز پروژه تاپی زمینی گسترش روابط میان افغانستان، ترکمنستان و کشورهای منطقه را فراهم کرده است. معاون نخست وزیر ترکمنستان گفت که تا پایان سال میلادی جاری کارهای این پروژه به مرکز ولایت هرات خواهد رسید. گزارش از نستر نمیری. رشید مردوف معاون نخست وزیر و وزیر خارجه ترکمنستان در چارچوب تقویت روابط اقتصادی و ترانزیتی به ولایت هرات سفر کرد. وی در دیدار با ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزراء درباره پروژه های تاپی و تاب، توسعه ظرفیت میدان های گازی، راه آهن ترغندی هرات، برنامه های انتقال برق و اتصال منطقه‌ای و همچنین گسترش همکاری های اقتصادی و تجاری گفتگو کردند. مردوف بر آمادگی ترکمنستان برای سرمایه گذاری در پروژه راه آهن ترغندی هرات و افزایش ظرفیت انتقال برق تاکید کرد. دو طرف همچنین بر اهمیت این پروژه ها برای توسعه روابط اقتصادی و ترانزیتی منطقه، ایجاد فرصت های شغلی برای افغان ها و مدیریت پروژه های مشترک توافق کردند. په دې لیدنه کې د دواړو لورو ترمنځ د ټاپ د اوسپنې پټلۍ او برېښنا پروژو په اړه خبرې وشوې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وویل د ټاپي پروژې پیل د افغانستان، ترکمنستان او سیمې هیوادونو ترمنځ د اړیکو پراختیا ته زمینه برابره کړې. رشید مرادوف خبرې وکړې. هغه له اسلامي امارت څخه مننه وکړه چې د ټاپي پروژې د تطبیق لپاره ښه زمینه مساعده کړې او زیاته کړه د روان میلادي کال تر پایه به د دې پروژې کارونه د هرات ولایت تر مرکز پورې راورسیږي. در جریان سفر رشید مردوف معاون نخست وزیر و وزیر خارجه ترکمنستان با ولایت هرات وی با وزیر معدن و پترولیم و پلی هرات نیز دیدار و گفتگو کرد. هدف این دیدار بررسی روند پروژه های زیربنایی، افزایش ظرفیت بندر ترغندی، گسترش همکاری های تجاری و پیگیری پیشرفت پروژه تاپی عنوان شد. د سفر په ترڅ کې افغان او ترکمن چارواکو په ګډه د تورغندۍ بندر د پراختیايي او بنسټیزو روانو چارو څخه لیدنه وکړه او د بندر د ظرفیت لوړولو، ترانزیتي اسانتیاو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د لا پیاوړتیا په اړه خبرې وکړې. همداراز دواړو لورو په ګډه په هرات ولایت کې د ټاپي سترې او مهمه پروژې له روانو چارو څخه هم لیدنه وکړه. د پروژې مسؤلینو د کار د پرمختګ، تخنیکی بهیر او راتلونکو مرحلو په اړه هر اړخیز معلومات وړاندې کړل. در بود اقتصادی آگاهان میگویند که پروژه تاپی برای افغانستان نقش حیاتی دارد و اجرای آن باعث ایجاد ده‌ها هزار فرصت شغلی، دسترسی افغانستان به گاز و درآمد میلیون‌ها دلار از حق ترانزیت می شود. وقتی که پروژه حرکت میکنه به 10,000 نفر زمینی کار ایجاد میشه. افغانستان از گاز استفاده میکنه و به این شکل سالانه به میلیون‌ها دلار ما حق ترانزیت دریافت میکنیم. در کنار زو حرکت کردن همچون پروژه منطقوی سبب بلند رفتن اعتبار سرمایه‌گذاری در افغانستان میشه. اگر تاپی بگذره ما میتونیم که نظر به پروتکلی که امضا شده ما گاز خود همراه این پایپلاینی که حرکت میکنه به طرف
هندوستان همراه از روی انتقال داده میتونیم. علاوه از اینکه ما 450 میلیون دلار میگرفتیم از خاطر ترانزیت، مقدار زیاد دیگر تا حدود 1 میلیارد دلار هم فایده ما در سالانه میشد. پیشتر رشید مردوف معاون نخست وزیر و وزیر خارجه ترکمنستان در گفتگوی تصویری با امیرخان متقی وزیر خارجه امارات اسلامی بر هماهنگی در اجرای پروژه های مشترک اقتصادی تاکید کرد و همچنین خواستار انجام سفر مقامات دو کشور و تداوم تعاملات دو جانبه شد. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارات اسلامی میگوید که تعیینات اخیر در ادارات به منظور بهبود عملکرد و ارتقای موثریت کاری امارات اسلامی انجام می شود. آقای مجاهد افزوده که این تغییرات با توجه به نیازهای زمانی و ضروریات ادارات مختلف انجام شده است. گزارش از اناهی تاندر. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارات اسلامی تعیینات اخیر در ادارات را روند طبیعی اداری می‌خواند و تاکید می‌کند که این تغییرات با منظور بهبود عملکرد ادارات و ارتقای موثریت کاری امارات اسلامی افغانستان انجام می‌شود. آقای مجاهد افزوده است که با توجه به نیازهای زمانی و ضروریات ادارات مختلف در برخی موارد تجدیدات انجام می‌شود. زمانی که رهبری لازم میدانه، اشخاصی که در یک جای خوب میدرخشن و لازم است با اونجا انتقال میتن یا گاهی وقت پیشنهادات میباشه از جناب وزیر صاحبا که کی در کدام اداره موثریت داره و جمع میشن. گاهی وقت لزوم دیدیم ادارات است و زمان است که تغییرات یک چیز عادی و روندی بهبود ادارات و اجراات در برابر مردم و خدمت به مردم است. در این تعیینات تازه عزیز رحمان منصور معین پیشین انسجام امور عرفان اسلامی و امور دینی وزارت ارشاد حج و اوقاف به حیث والی ولایت پروان، مولوی ترجان احمدی معاون پیشین ولایت نیمروز به حیث والی ولایت دایکندی، حاجی ارسلان خروٹی معین مالی و اداری پیشین وزارت شهرسازی و مسکن به حیث معین آبادی های دهات وزارت احیا و انکشاف دهات، محمد ربانی ناصح رئیس پیشین امور فرهنگی و اجتماعی ریاست عمومی اداره امور به حیث معین مالی و اداری وزارت شهرسازی و مسکن تعیین شدند. با این حال شمار از آگاهان مسائل پیرامون تغییرات و تعیینات در اداره‌های دولتی چنین دیدگاه دارند. برای پیشبرد امور خوب و پیدا کردن تجارب، اگر تقرار و تعیینات با وقت و زمانش صورت بگیره، کسانی که خدمتگزار هستند و آنها تشویق شوند و کسانی که آماده خدمت هستند برای آنها مسئولیت سپرده شود. مطمئنا گفته میتونم امید فردای جامعه به طرف بهبود و امید فردای دولتداری به طرف تطبیق پلان‌های ساختاری و مدیریت کردن می رود. پیش از این نیز تغییرات در اداره‌های امارت اسلامی آمده بود که طی آن علاوه بر تغییرات دیگر وزیر انرژی و آب نیز به حیث وزیر وزارت سرحدات، اقوام و قبایل تعیین شده بود. زلمه خلیلزاد نماینده پیشین آمریکا در امور صلح افغانستان در واکنش به حملات گسترده نیروهای آزادیخواه بلوچستان اعلام کرد که راهبرد پاکستان در قبال بلوچستان با شکست مواجه شده است. باز هم گزارش از اناهی تاندر. با افزایش ناامنی‌ها در ایالت بلوچستان پاکستان، زلمه خلیلزاد در واکنش به حملات گسترده نیروهای آزادیخواه بلوچستان اعلام کرده که راهبرد پاکستان در قبال بلوچستان با شکست مواجه شده است. او در پیام در اکسش نگاشته است که شدت و هماهنگی این حملات نشان دهنده یک بحران جدی در سیاست‌های امنیتی اسلام آباد است، بحرانی که به گفته وی نیازمند تغییر فوری در رویکردهاست، هرچند نسبت به تحقق چنین تغییر ابراز تردید کرده است. دوی وخت په وخت پر افغانستان باندې پړه اړوي چې دا د دوی خپله تېروتنه ده، ځکه افغانستان اوس د دې جوګه نه دی چې د داسې لویو برنامو تر شا ودرېږي. خو بیا هم پاکستان د سختو ستونزو سره لاس و ګرېوان دی او دا بله نوره هم سختېږي، اسانۍ نه پکې راځي. با این حال ارتش پاکستان ادعا کرده که این حملات از سوی هند برنامه‌ریزی شده است. خواجه محمد آصف وزیر دفاع پاکستان همچنان گفته است که رویدادهای اخیر در بلوچستان نشان دهنده این است که این حملات هیچ ارتباطی با مبارزه برای حقوق ندارد، بلکه تروریسم است که با حمایت بیرونی سازماندهی می شود. اما مسئله اینجاست که شورشی‌ها قوی شده، حملاتشان گسترده ساخته، به طور بی سابقه افزایش یافته عملاتشان و همچنان مجهز هستند و احتمالی که قدرت‌های خارجی در عملات باشه امکان وجود داره، چون که به دلیل دشمنی بسیار دیرینه پاکستان با بعضی کشورهای همسایه احتمال وجود داره.
با این حال کشورهای عربستان سعودی، قطر و ترکیه در بیانیه‌های حملات ارتش آزادی بخش بلوچ در چندین منطقه ایالت بلوچستان پاکستان را محکوم کرده و بر حمایت خود از حکومت و مردم پاکستان در مقابله با تروریسم تاکید کردند. بریتانیا نیز به این حملات واکنش نشان داده و با خانواده‌های قربانیان ابراز همدردی کرده و گفته که در مخالفت با تروریسم و در حمایت از صلح و امنیت در پاکستان از این کشور حمایت می‌کند. د پاکستان لپاره یو لوی امنیتي بحران ده. د پوځي عملیاتو ترسره کول چې په 2023 په اوس وخت کې روان دي سره د دغه شورش ریښې نه دي له منځه وړي. برعکس بیلې وړتیا زیاته کړې ده، بریدونه یې پراخ کړي دي. د کوټې، ګوادر، کراچۍ د نږدې سیمې سپیک پروژې زیانمنې کړي دي او امنیتي ځواکونه په لویو تلفاتو سره مخ شوي دي. این در حال است که در پی حملات ارتش آزادیخواه بلوچستان پاکستان دست کم 19 نیروی امنیتی و 18 غیر نظامی جان باختند. و در خارج از کشور پس از تجدید تنش‌ها میان تهران و واشنگتن، نخست وزیر و وزیر امور خارجه قطر در یک سفر ناگهانی وارد ایران شد و در دیدار با مقام‌های جمهوری اسلامی بر تلاش‌ها برای کاهش تنش‌ها و دستیابی به راه حل‌های مسالمت‌آمیز تاکید کرد. رئیس جمهور آمریکا هم ادعا کرده که با ایران وارد مذاکره شدند. تشدید تنش‌ها میان امریکا و ایران و احتمال رویارویی نظامی تهران و واشنگتن پای بلندترین مقام قطری را به ایران کشاند. شیخ محمد بن عبدالرحمن آل ثانی، نخست وزیر و وزیر امور خارجه قطر در یک سفر ناگهانی به تهران با علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران دیدار کرد. وزارت خارجه قطر گفته که نخست وزیر قطر بر تلاش‌ها برای کاهش تنش‌ها و دستیابی به راه‌حل‌های مسالمت‌آمیز تاکید کرده و گفته که تلاش‌های هماهنگ برای جلوگیری از پیامدهای تشدید تنش‌ها در منطقه ضروری است. دونالد ترامپ که پیش از این با لحن تند بر طبل جنگ علیه ایران مینواخت، با کاهش تهدیدهای لفظی خود ادعا کرده که با ایران وارد مذاکره شدند. ایران با ما گفتگو می کند و خواهیم دید که آیا می توانیم کار انجام دهیم یا خیر. در غیر این صورت خواهیم دید چه اتفاقی می افتد. در تهران نیز لحن تند مقامای این کشور به سمت مذاکره و گفتگو رفته و تهدیدها تقریبا فروکش کرده. علی لاریجانی دبیر شورای امنیت ملی ایران با انتشار پست در حساب اکس خود نوشت که برخلاف فضاسازی جنگ رسانه‌ای تصنیعی، شکلگیری ساختاری برای مذاکرات در حال پیشرفت است. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران نیز در گفتگوی تلفنی با عبدالفتاح السیسی رئیس جمهور مصر با تاکید بر اولویت گفتمان بر نبرد، مسیر دیپلماسی را راهبرد اصلی تهران برای ثبات منطقه برشمرد. شماری از آگاهان سیاسی هم باور دارند که تهدیدهای نظامی علیه ایران عملی نیست و مذاکره بهترین گزینه برای حل تنش‌ها است. خود نیروهای آمریکایی و دارایی‌های نظامی آمریکا در منطقه خلیج فارس، تنگه هرمز، دریای عمان و اطراف اون در محاصره قرار گرفتند و در صورت حمله و یا تجاوزی به جمهوری اسلامی ایران یا هر کشوری دیگر در منطقه محکوم به شکست مفتضحانه و افول قدرت پوشالی آمریکا خواهد بود. با توجه به فروکش کردن تهدیدهای لفظی مقامای امریکا و ایران علیه یکدیگر، باید دید که مذاکره میان تهران و واشنگتن به نتایج مثبت خواهد رسید و اگر مذاکرات به نتیجه باقی بماند، چه سناریوهای در منطقه روی خواهد داد. سپاسگزاری میکنم از همراه شما تا این دم. به همین ترتیب رسیدیم به پایان مجموعه خبری این ساعت از میز خبر. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.